اورانیوم یورانیوم enrichment غنیسازی اورانیوم. یورانوس پلنت سیاره اورانوس. یورانوس پرسونالیتی شخصیت اورانوسی. یورانوس اورانوس به معنای آسمان، بهشت، ارباب باران. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. در تاریخ بشریت همواره تغییر و تحولات بزرگی به صورت انقلاب‌ها صورت گرفته. این رویدادها که ممکن است با آشوب و ناآرامی همراه باشه، اغلب فرصتی برای تولد ارزش‌ها و نظم‌های جدید است. در بسیاری از داستان‌های کهن و اساطیر ما شاهد سرنگونی قدرت‌های ظالم و ظهور رهبران جدیدی هستیم که دنبال تغییر اوضاع هستند. این افسانه‌ها به نوعی نشان دهنده تمایل بشر به رهایی از مشکلات و جستجو برای دنیای بهتر هستند. در این افسانه‌ها اغلب نسل جوان در تلاشند تا نظم‌های قدیمی را به چالش کشیده و به سوی آینده نو و روشن حرکت کنند. این تحولات اغلب با نمادهای چون رهایی از چارچوب‌ها و تمایل به شکستن قراردادهای اجتماعی همراه است. در تاریخ واقعی میتوان به انقلاب کبیر فرانسه اشاره داشت که برخی از تغییرات اجتماعی سیاسی به تدریج شرایط جدید را به وجود آوردند و به دنبال آن تلاش‌ها برای ایجاد جوامع برابرتر و عادلانه‌تر شکل گرفت و اینکه گیوتین چگونه داسی بران برای پاکسازی‌های سیاسی به کار برده شد. در پس این گفته‌ها چه افسانه‌ای نهفته است؟ افسانه اورانوس پسر گایا مادر زمین است. گایا بدون وجود نر او را به دنیا آورد و پس از آن با اورانوس درآمیخت و فرزندان زیادی را به دنیا آوردند. 12 تا تایتان، نیمی از آنها مذکر و نیمی مؤنث. کرونوس و برادرانش، رعا و خواهرانش. بعد از تایتان‌ها سیکلوپ‌ها از اورانوس و گایا زاده می‌شوند. آنها با اینکه ایزدگونه بودند اما صورت عجیبی داشتند و فقط یک چشم در وسط پیشانی خودشون. بعد از سیکلوپ‌ها 3 غول به نام کوتوس، بریائوس و کژیز متولد شدند و بنابر روایاتی 100 دست و 50 سر داشتند و همین علت آنها را هکاتون کیرها می گفتند. اورانوس به فرزندان خودش حسادت داشت و هر طور بود میخواست اونها رو به دل زمین بازگرداند. آنها را در تارتاروس زندانی کرده بود. این امر باعث شده بود که گایا درد و رنج زیادی را تحمل کنه. چنین شد که گایا در صدد انتقام برآمد و فرزندان خودش رو از این امر مطلع ساخت. فقط کرونوس جوانترین فرزند او در پس کمک و همکاری با مادرش برآمد و گایا داسی را به پسرش داد. بنابراین وقتی اورانوس شب هنگام به دیدار همسرش گایا آمد، از پشت به پدر حمله می کند و اندام او را تکه تکه می کند. کرونوس تکی از اندام پدر را به دریا می اندازد و از زخم‌های اورانوس خون سیاهی می آید، اما خود اندام در دریا شناور می شود تا به قبرس به خشکی می رسد و کفی که پیرامون آن جمع شده بود به الهه عشق یعنی افرودیت تبدیل می شود و از قطره‌های خونی که بر زمین ریخته بود الهگان انتقام و غول‌ها و حوری‌های درخت‌های زبان گنجشک پدید آمدند. با اینکه اورانوس نسبت به فرزندان خودش رحمی در دل نداشت، با این وجود نابود کردن اورانوس یک گناه بود، چرا که اورانوس به بسیاری از موجودات هستی حیات بخشیده بود. او
ارباب باران بود. اورانوس قبل از اینکه برای همیشه گایا رو ترک کنه و به زندان خودش تارتاروس تبعید بشه، کرونوس رو نفرین کرد. ای سیاه ترین و رز ترین مخلوق، با این جملات تو را نفرین می کنم. باشد که فرزندانت تو را همان گونه که مرا نابود کردی نابودت سازند. انتقام من گرفته خواهد شد و برای تو زجری آهسته و طاقت فرسا به همراه خواهد آورد. اورانوس به تارتاروس تبعید شد و در آنجا خشم، کینه، نفرت تمام وجودش را در بر گرفته بود. تمام اینها در وجودش جمع شد و چون سنگی غیر قابل نفوذ تبدیل شد که هر کس اگر در صدد شکافتن این سنگ بر بیاد، انرژیش نابودش کند. کاربرد واژه اورانوس در اصطلاحات و اپونیم‌های علمی. شیمی. اورانیوم یکی از عناصر شیمیایی است که عدد اتمی اون 92 و نشانه اون U هست. اورانیوم شناخته شده ترین فلز پرتوزایی است که یکی از ایزوتوپ‌های آن در تهیه سوخت در نیروگاه‌های اتمی استفاده می‌شود. مهمترین ایزوتوپ‌های آن اورانیوم 238 و اورانیوم 235 هستند. اورانیوم 235 به دلیل قابلیت شکافت هسته‌ای برای تولید انرژی مورد استفاده قرار می‌گیرد. کشف اورانیوم در سنگ‌های معدن به سال 1789 باز می‌گردد. مارتین هاینریش کلاپورت این عنصر را به نام اورانیوم نامید، چرا که در همان زمان سیاره اورانوس به تازگی کشف شده بود. در سال 1896 هرنی بکرل که مشغول بررسی فسفورسانس در نمک‌های اورانیوم بود، خاصیت پرتوزایی را کشف کرد. در سال 1903 بکرل، ماری کوری و پیر کوری به پاس خدمات برجسته در کشف پرتوزایی خود به خود نوبل فیزیک را گرفتند. واحد پرتوزایی به نام بکرل نامیده شده است. مهندسی هسته‌ای. غنیسازی اورانیوم. غنیسازی اورانیوم فرایندی است که در آن ایزوتوپ‌های اورانیوم 235 در اورانیوم طبیعی افزایش یافته. روش‌های مختلفی برای غنیسازی اورانیوم عبارتند از روش سانتریفیوژ گازی، روش انتشار گازی، روش لیزری. اورانیوم غنی شده با درصد بالایی از اورانیوم 235 ماده اولیه برای ساخت سلاح‌های هسته‌ای است. در 11 مارس سال 2011 زمین لرزه‌ای به بزرگی 9 ریشتر شمال ژاپن رو به لرزه انداخت. بیش از 18,000 نفر کشته شدند و منجر به سونامی به بلندی 15 متر شد و سیستم‌های خنک کننده راکتورهای هسته‌ای توهوکو از کار افتادند و هسته راکتورها ذوب شدند. در نتیجه مقادیر زیادی مواد رادیواکتیو از جمله اورانیوم غنی شده به محیط زیست منتشر شد. این امر منجر به آلودگی گسترده خاک، آب، هوا و همچنین ایجاد مشکلات بهداشتی برای ساکنان منطقه شد. بعد از جنگ جهانی دوم این بزرگترین فاجعه‌ای بود که ژاپن باهاش روبرو شده. نجوم. سیاره اورانوس 7مین سیاره از مجموعه سیارات منظومه شمسی است که ویژگی‌های منحصر به فردی دارد. کشف آن به صورت تصادفی توسط ویلیام هرشل در سال 1781 صورت گرفت و به دلیل رنگ سبز مایل با آبیش متمایز از سایر سیارات شناخته میشه. این سیاره دارای حلقه‌های مشابه زحل است، اما با شیب بسیار زیاد. یکی از ویژگی‌های عجیب اورانوس چرخش معکوس آن
به دور محور خودش است، یعنی برخلاف بیشتر سیارات اورانوس در جهت عقربه‌های ساعت می‌چرخد. همچنین محور چرخش اورانوس تقریباً عمود بر صفحه مداری است که باعث می‌شود هر قطب اورانوس به مدت 42 سال در تاریکی و 42 سال در روشنایی باشد. این ویژگی‌ها باعث شده که اورانوس جزء منحصر به فردترین سیارات منظومه شمسی باشد. اورانوس یک سیاره یخی است. روانشناسی شخصیت اورانوسی. از جمله ویژگی‌هایی که برای شخصیت اورانوسی میتوان نام ببریم: استقلال طلبی، خلاقیت و نوآوری، مخالفت با سنت‌های کهنه، تفکر انقلابی و پیشرو است. اورانوس نمادی بر فرار از چارچوب‌های محدود کننده است و همچنین تمایل به شکستن قراردادهای اجتماعی. اورانوس کهن‌الگوی پدر است، پدر آسمانی، پدری که تعالی و اقتدار مطرح است، و کرونوس پسر او که اورانوس را اخته میکنه، نمادی بر غلبه بر سنت‌های کهنه و طرد روش‌های قدیمی است. کتاب یونگ آن استرولوژی کتابی است که توسط سافرون روسی و کیرون لی گریس در سال 2017 به نگارش درآمد. این کتاب به بررسی ارتباط عمیق بین روانشناسی کارل یونگ و طالع‌بینی و اخترشناسی می‌پردازد. یونگ معتقد بود که طالع‌بینی می‌تواند بینش‌های نمادینی درباره روان انسان را ارائه دهد. او نمودارهای نجومی را به عنوان نمادی از اصول جهانی و بازتابی از اساطیر باستان می‌دید. بیش از 5 دهه به مطالعه طالع‌بینی پرداخت و معتقد بود این علم می‌تواند به ما در درک وجود انسان و محدودیت‌های عقل و ارتباط بین اراده آزاد و سرنوشت کمک کند تا معنای زندگی را پیدا کنند و با چالش‌های دنیا بهتر مواجه شوند. این کتاب منبع ارزشمندی است برای کسانی که با تفکرات یونگ و طالع‌بینی و شناخت خود و برنامه‌های زندگی علاقه‌مند هستند و میخوان بیشتر بدونن. اورانوس، تکنولوژی با درخشش آسمانی. در صنعت مد و تجارت، ساعت اورانوس محصول مشترک شرکت اومگا و سواچ. در سال 2022 کمپانی اومگا در حرکتی هوشمندانه با همکاری کمپانی سرشناس سواچ محصول مشترک خود را با رنگبندی‌های مختلف به سیارات منظومه شمسی نسبت دادند. رنگ آبی پاستیلی و نامگذاری آن بر اساس سیاره اورانوس حس ماجراجویی و سفر به فضا را تداعی می‌کند. استفاده از سرامیک زیستی نوآورانه در ساخت قاب به این ساعت استحکام و ظاهری لوکس می‌بخشد. عقربه‌های شب‌تاب و مکانیزم دقیق موتور کوارتز که دقت بالا و عملکرد بالای ساعت رو تضمین می‌کنه. لوگویی که برای اون در نظر گرفتن حرف اومگا هست که به صورت وارونه اون حرف یو میشه که نشان دهنده اورانوس هست. کاربرد افسانه اورانوس در اتاق درمان. 1. خشونت خانگی. از دیدگاه روانشناسی، رابطه بد پدر با همسرش از جمله خشونت‌های عاطفی، روانی، جسمانی میتونه اثرات بسیار مخربی رو بر روی سلامت روان فرزندانشون داشته باشه که حتی این فرزندان این نوع تعاملات مخرب رو طبیعی بدونن و بر روی تعاملات خودشون در آینده اثرگذار باشه و خودشون به همین صورت با دیگران رفتار رو داشته باشن. 2. نادیده انگاری کودک و ظلم به کودک توسط پدر. احساسی از حقارت و ناارزنده سازی. این
فشارهای روانی روی هم جمع میشه و یک روزی به صورت طغیان ظاهر میشه و چه بسا در اون روز پدر رو سرنگون کنه. 3. بدنامسازی والدین، parental alienation. این نوع رفتار مادر به طور خاص در مورد پدرآزاری عاطفی مطرح میشه. ممکن است مادر عمدی یا به صورت ناخودآگاه فرزندان خودش، به خصوص پسران خودش رو علیه پدر وادار کنه. این کار ممکنه عمدن باشه یا ممکنه ناخودآگاه باشه. این رفتارها منجر به نفرت فرزندان از پدر میشه و این نفرت جمع شده بر روی روابط اجتماعی اونها اثرگذار خواهد بود و اضطراب و گناه را در آنها نهادینه میکنه. بسیار عالی. تا افسانه دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.